Hi everybody، سلام، من امروسینم با شما هستم با یک ویدیو جدید و آموزشی. امروز اومدم فصل اول آموزش وب نویسی یا شروع آموزش وب نویسی با زبان‌های مانند CSS و HTML که خیلی پیش نیازی نداره. تو این آموزشی که من میخوام بگم اصلا پیش نیازی نداره و از صفر شروع میکنیم تا بریم تا صفر تا صدش رو آموزش بگیم. قبل از همه اینها به برخی از برنامه‌ها مانند VS Code نیاز داریم. اگر VS Code در لپتاپتون هست مشکلی ندارید، میتونید این ویدیو رو نبینید چون ویدیو اوله و وقتتون به هدر نره. نه، اگر VS Code رو نصب نکردید میتونید با من ادامه بدید تا VS Code رو نصب کنید. بدون وقت تلف کردن بریم ویدیو رو ادامه بدیم. اگر الان ببینید تو صفحه لپتاپ هستیم. اگرم با کامپیوتر کار میکنید اصلا فرقی نداره، فقط بدونید که لپتاپ شما چند است. قبل از همه اینا VS Code رو دانلود میکنیم از یک مرورگر. من از گوگل دانلود میکنم. میتونید بنویسید دانلود VS Code و از یک سایت ایرانی یا معتبر میتونید دانلود کنید. برای مثال صف 98 یا یاس دانلود. من از صف 98 چون اولین گزینه بود انتخاب میکنم و این گزینه که اگر ببینید اومدم پایین لیست دانلود. اون بهترین مدل VS کدی که برای لپتاپ شما هست، یعنی یا 64 بیت یا 32 بیت رو انتخاب میکنید. یا اگرم نخواستید میتونید بیاید داخل سایت اصلی VS Code دانلودش کنید. اولین گزینه بود VS Code. این طرح اصلی VS Code است. اولین گزینه سایت اصلی VS Code. اگر ببینید این صفحه های برنامه نویسی مانند C++، پایتون، C# و برخی زبان‌های برنامه نویسی هست پایین‌تر، مانند گو، زبان برنامه نویسی گو که تازه به بازار برنامه نویسی اومده، یا این پایین‌تر HTML، CSS، PHP، جاوا اسکریپت، جاوا و خیلی از برنامه ها. اول اینا دانلود فور ویندوز یا همون دانلود، این گوشه هم هست، میتونید انتخاب کنید. اگر انتخاب کنید خودش لپتاپ شما مدل لپتاپ شما رو میخونه و بهترین گزینه رو برای شما دانلود میکنه. برای مثال روی این میزنم، میایم این صفحه. وقتی اومدیم این صفحه، این گوشم داره دانلود میکنه. کنسل میزنم چون فایلشو دارم. بعد از اینکه دانلود کردید این فایل برای شما باز میشه. روی اون میزنید و واردش میشید و این دو گزینه رو اگر ببینید اینا قوانینش هست، قبولش میکنیم. قوانین رو نکس، با اینجا کاری نداریم، نکس و اینستال. منتظر میمونیم دانلود بشه. حالا دانلود شد. اگر خواستید هیچ کاری اینجا نمی کنیم. اگر هم خواستید تیکشو برمیدارید خیلی ولی فینیشو میزنیم و داخل برنامه میشیم. وقتی اومدیم داخل برنامه، فایل برنامه اصلی VS Code این مدلیه. مدل ها برای شما اینجا مدل هایی هست که الان برای من نیومد چون قبلا داشتم. اگر یکی از تما رو انتخاب کردید میتونید ادامه بدید. نه، اگر خواستید از جای دیگه تما دانلود کنید، از این بالا فایل و این گزینه کلور تم
بعد از اینکه اینا رو انتخاب کردید میتونید تم کلرتون رو یعنی کالا بک‌گراندتون رو تغییر بدید. برای مثال سفید که من خیلی دوستش ندارم میام تمش رو تغییر میدم. این گزینه بهترینه. ادامه ویدیو رو بعد از تو ویدیو بعدی میذارم چون میخوام ویدیو سایز و تایم ویدیو بالا نره تا خسته نشید و تا بتونم برای اینستا بذارم. تا ویدیو بعدی بدرود.